سلام دوستان عزیز، بازم خوش آمدین با ما ابراهیم وطن دوست در یک جای بیخی نو و جدید. دیگه دوستان میگه استاد است، استاد سخی و آقای حسینی کتمه هستن. دیگه امروز من کجا میبرین؟ دیگه شب البته همین شولی اشقاباد. اشقاباد اشقاباد. اشقاباد؟ چی میگی؟ اشقاباد جای ها ببرید که اشقاباد شده باشه. ما قدیم تو جای آمدیم که عشق برباده. بریم دیگه ما را همراهی کنین. برآمدیم ببینیم که شهر زیبای تاشکند. البته تاشکند استاد سخی؟ تاشکند مرکزش هست نه؟ مرکز پایتخت ازبکستان. اینم فکر کو که در سرک دالمان چکر میزنه. آفرین. قسمت سرک دالمان است. حالا استاد سخی نگفتن روانه در این وقت در سرک دالمان گشتن جرات میخواه. جرات میخواه یعنی. خب ما میرم میگیم که برادر خدا کنه که یک روز وطن ما و شما به چند ازی جور چند آرام شود. به چند ازی جور شود. والا خوب آب و هوای زیبا قشنگ داریم. ما آب و هوای ما و شما در یک مملکت پیدا نمیشه. امنیت نداره. امنیتش دیگه ما را جگرخون میسازن. آبش بگی، نانش بگی، همه هر چیزش که بگی واقعا آب و هوای ما در هیچ مملکت نیست. های خریبی. خب دوستان عزیز، در بخش گفتگو یا چکر و یا هم مذاق‌های شیرین استاد سخی و حسینی صاحب کتمه هست دیگه همراهی ما را کنین. شهر زیبای تاشکند هم دیگه تا جایی که برتان میتونم در این سلفی گرفته ازش لذت ببرین. مملکتتان آباد کنید. این سیاسرها چی رقم میگرده؟ یا دیگه آزاد هستن به می شکل هستن. حالا اگان دفعه من جن میگیره خنده ما میگیره. چطور کنم دیگه؟ به خاطر اینی که بسیار مردمش آزاد است. مردم آزاد است. در چیز فرهنگ از طرف روسیه هم یا دوزی کنن. حسینی صاحب؟ فرهنگ از ما قدم و شما خیلی فرق میکنه. قدم و شما خیلی فرق میکنه. نه خاله ما ببینید که روان از دوستای دید والا اگر نیم یک لک بیتی اگه در این وقت برای یک لک در کابل نمیبرای از موتا شما از خانه خود نمیبرای. حالا فعلا دیگه روان در شرک بیغم. اگر یک دلسوز داشته باشیم افغانستان ما از جوپان و چین که ترقی میکنه. خیلی یک جای قشنگ است. خیلی منظرهای دیدنی داریم که زیورات داریم و تمام شهر داریم. مشکل ما دینی است که اتفاق نداریم. آقای سعیدی دیگه چند ما دلت دارم. نگریز دیگه. نه در گریز خونه. قصه چطور تو مانده شدی استاد سخی؟ نه مانده. کال شام مکرده دست ما تو را که تو الهی تو که تو یادر بیغم بری. یا اول فیلم اول فیلم است. اول فیلم آخر نشده. سیگرت داره. نو بغل تیر شد. باش چراغ سرخه. چراغ سرخ است. چیزی که در افغانستان ما شما اینجا که هست به حساب نمی چراغ سرخ باشه حتی نفر موتر تیر شده نمیدانه. سوز که شد نفر تیر میشه. موتر که ولو 500 موتر هم باشه حساب میشه. اما یک نفر حساب است. از ما و شما در دویش است یا در زدن. حالا اینه اشاره سرخ است. البته از ما سرخ است. کسایی که پیاده است در موترانه پیاده رو سرخ است. در اشاره سرخ تیر شده نمیتونی. چارای اشقابات است. چارای اشقابات. والا اون طرف هم عشق استاد از این طرف دیگر خون استاد است. حالا دیگه طرف اشقابات میریم عشقت میبینیم که چی میشه ازش. بریم یا چی کنیم؟ یک نفر مثل افغانی اوری یاد داشت و مثل افغانی اوری دویده رفت. این آیل سلام بریم. خب نه دیگه این موترها کلش
باید استاد شوم همین چراغ سبز که ما تیر شویم ها؟ همین شکل بیادره و باید برد تا اون طرف سرک ولو یک نفرم باشه آیسا چک سبز وقت از ما پرش وقت از ما پوره شده بود دیگه نمیشد که ما باید می رفتیم مجبور هستیم که این مردمایی که موترهای خود استاد فقط بره باید با شما نریم او طرف کاش نمیره ما شما مراعات بکنیم ما و شما در افغانستان مراعات نداریم ولو که اگر چراغ سبز هم شود باید ما تیر شیم با خاطر از اینکه ما مشکلات داریم مشکلات روانی پیدا کنیم کل افغانستان به حساب جنگ مشکلات روانی پیدا کرده بفرمایید کسی موتر نیست یا که نیست همی کم جایش ما غیر قانونی کنیم ما برادر ما و شما از افغانستان یاد گرفتیم باید غیر قانونی باید اگر یک روش خود غیر قانونی کنیم یا خیر باشه صبر کن حسینی آقا آقای حسینی بیا تیر ما خیلی به وقت بر آمدیم خو خیر این مردم خوب هستن گزاره میکنه که ما ها دایش از حسینی صاحب که بیای ها در این میله جایا این پارک است دیگه در این روزای جشن در روزای رخصتی روزای در حساب ما و شما عید و برات خمیه در اینجا دیگه اینجا میای ما و شما در عید خانه به خانه میگردیم آفرین خانه زبور فقط خرج یا بیرون میگرده یا بیرون میگرده یا بیرون میگرده این جای گیم بازی و این چیزایشان هست خب جای ساتری داره جای ساتری برای اشتفا داره بسیار خوبه ساتری و این چیزا این منظور ما شما را تیر کرد یادم اون کدام؟ او یک دروازه یک دروازه اونجاست که باید برایی دیگه این مردم به خیالم نو میآید سینی صاحب گنگستی مواره والا ما سرتی دوبار داشتیم ما آمدیم در اشار که گم ما نکنی و بیاده والا نشده گیری کسی جا خود کل چیزها را جمع کردن یا نخوینی جام یک انتحاریش مرا میترسانن این مردم ها نمیفهمم چرا دیگه پس میبرایم یا چی رقم؟ دو دروازه داره نه؟ خود دروازه خود داره شاید داخلش این تازی رو بیایی تو بری پیش دیگه باشه یک قسمت این قسمت تکس بگی بسیار خیلی مقبول همه جایاش هم خوب قشنگ است این فیرکان در کجا میشه؟ امور بالاخره پیدا نتونستیم والا امور نتونستیم اگر نه ما بسیار ماهر مردم هستیم در فیرکان پیدا کردن متاسفانه که اینجا نتونستیم پیدا بکنیم پیدایش کنیم چی رقم فیر میشه این پتاکیست در اینجا ناکام ماندیم در اینجا ما ناکام موندیم اون اینجا بریم برفاره اینجا خواه است که باز پس ما رو بانه بیاییم این مردم هایشان این خدمت کرده رویستن با وطن خود با مردم خوده هر یک چنگاو است در کار خود ما هستیم این امبولانس هم سادت یا پولیس هست نه غرفه پلیس دیگه این مردم ها خیلی مردم ساتیر هستن خیلی مردم هایی هستن که خوش دارن تفریح از زیبایی تاشکند در شو لذت ببرین البته که مرا برای چک کردن اوضاع و یگان جای پارک سردار نظری روان کرده دیگه که ببینیم تا چی آده پیدا میکنیم جایی را که کمره مخفی بگیریم ساسخی جان سبا دیگه کمره مخفی را چطور کنیم گرفتن کمره مخفی با ما ضروره نه من استاد هستم این نمیده که به حساب جای میله جای از جشنشان است مردم میآید به حساب سیل و تماشا و بازی یعنی اینجا ما میتونیم شکار کنیم میتونیم که شکار کنیم اول خود خود بلد کنیم بعد از او باز چی رقم کنیم در اون قسمت دیگه این تخصص شما دیگه شما برای بازاریابی برای که چی رقم نه خب مرا هیچ نماند ما کمی رسیدم در تاشکند
فقط نان خوردیم نه؟ نان خوردیم دیگه مرا نمان میگه برای بگی جای تصویر تا پیدا کن که از کجا تصویر گرفته میتونی و چی رقم مردم هستند در کجا تیاتر هستند اونو را مرا نشان بده دیگه ما آمدم او را ماندم به خوف کردن که سردار جان خوف بزنه او خوف میزنه ما چکر او خوف میزنه تو قدی سخی حسینی چکر خوف میزنه ما چکر میزنیم کده کی؟ قدی حسینی سخی های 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 یارا آقای سخی جاییم اصلی حسینی صاحب ندارن حسینی صاحب کس به حساب فقط هیچ معلومات نداشته باشن و هیچ گشته نداشته نداره و به این حساب جای شکسته هم است. آفرین چرا این ترسی؟ والا دیگه در اون قسمت ما خود معلومات ندارم کلی جای دیدنی اینجور ما بلد باشیم یا زیاد گشته باشیم خب یک چند دفعه هم که آمدیم به حساب قدر زیاد نگشتیم ما واسه زیاد نامدی دیگه چکر نامدیم از خاطر کار آمدیم همین چند دفعه که آمدیم اصلاً برو مرخط خدا استاد سخی را زنده داشته باشه اصلا این باور مردم کنین که دوستان واقعاً عزیز. شاد هم است آرام هم است کل چیزش به حساب نمی جشن استقلال آزادیش است که آزادی گرفتن این مردم خب شب تا صبح هم که میگردن به حساب هم اینجا جشن آزادیش است اینا ما و شما که هستیم ها آزادی خودت نمیفهمیم در افغانستان مردمی است که کلش به حساب آزادی و جشن خوشی و خوبی و اهمیت خود میگیرن ای خیر ببینید ما آمدیم مردم ما خیلی غم دیده هستند در جایی که هستند مردم آرام ما میخوایم که لبخند در لبشان بیاید از او خاطر خواستیم که بیاییم تاشکند چون در افغانستان حالا هر کس مسلکش نیست شروع کرده بیادر من کمره مخفی میگیرم دخترم پیش کرده به کمره مخفی دیگر را پیش کرده به کمره مخفی دیگه بیخی همون مازی کمره مخفی را اون مسلک ما که ما ریش نداشتیم ما شروع کرده بودیم از پیش ما بیخی تو یک رقم خستکن با ما تمام شد گفتیم بیایی که بریم بیرون از مرزها تا بتانیم که یک چیز خوبی را با مردم تهیه کنیم که خنده کنه یک کار خوبی کردید بسیار کار خوبی کردید انشالله مردم آرام است در او چیزا انشالله که شما را تیلیور گفتم نمیده تیلیور را کجا دیده بچو یارم تیلیور را کجا دیده اونمونجی که خیر است یا از دوستای که داخل آمدن افغان هستن افغانی خودی مانده نباشین شما قطع ما آمدین خیلی خوب چی گفات بخیر هستین ای باش میشه میشه کیره اینمی باید ریبل شد چرا؟ برای کل امکانات هم برابر میکنه اینی کارا کنه امکانات هم برابر میکنه ما بیخی این نفرم ریبل کن ایجا بیا که ما یک دو سه سیلی دا گریز نبانید ایره کوال ما یک دو سیلی داریم آدم تلیفونه یک تاوان دیدی بخیال نه روشن هست برو روشن هست فرمان چطور آمده اینجا؟ بر چکر چکر خب سالنا خواستیم که اینجا تجمیل کنیم چرا در کشور ما سالنا تجلیل نمیشه یعنی قدر لذت که بیجا میتونین برده اوجا نمیتونین ما اینجا یکی از دوستای ما که ما بود از سابق قصه میکرد از وقت داود خان که ما شب و روز میگشتیم مثل اینجا که فعلا نه مملکت بسیار مناسب یعنی واقعا یک مملکت بسیار خوب تفریح خوب برتان میخوایم تشکر موفق باشین بیا خدا کنه که سبا گیر ما در کمره مخفی بیاین از کمره امروز مخفی ما آمدیم خواهیم. خالی معلومات گرفتیم که نه از کمره مافی دوستان دیدی که افغانای ما افغانستان نمیگن آماده هستیم بر زمینه سازی کنیم همراه انصاری صاحب و روان صاحب همراه بر ریبل کنیم بخیر باشید قربانتون خب بیام از دوستای افغانی ما بود که آمده بودن از خاطر سال نو یا البته سال نو در زمستان تجلیل میکنن رد و بدل میکنن کتما
ضد دارن یا ندارن؟ بیاین پیش بیاین، پیش بیاین. دو نفری که کتما همراه هستند. نوروز اول چیز میگیرن اینا در ماه چیز میگیرن از این ماه ستامبر، اول ستامبر اول ما دیگه بیادر بیخی دمو اولاش میگیریم که نه گرمی میشه یا دیگه وقتی میگیرن که خنک میشه یخی میشه یا از خنک البته لذت میبرن. هوای خنک با سرد خوبش. این طرح استاد سخی که این مردم که هستن ای چی دارن خب پیسه زیاد دارن ماور غریب نیستن چوب و این چیزایشان کلشان آمادن اتاقایشان گرم است از او خاطر یا بیادر در زمستان تجلیل میکنن سال نو ما شما که غریب هستیم بیچاره هستیم بیادر در بار تجلیل میکنیم به خاطر که از چوب و این چیزا بیغم میشه دیگه وقت ما پر میشه. این طرف بریم این طرف پس خب این طرف چی هست؟ 2020 خوب سال نو شده سال نو شده سال باید 2020 اینجا نوشته است 2020 شد. خب ما سال هم علاقه خبر داشته باشیم اینجا دوستا میگن که 2020 شده یعنی ایام 2020 والا که همی 420 میشد خوبیش میامد 420 چی وقت میشه ما منتظر با او روز هستم که همی سیستم 420 شود 420 شود آقا حالا یک سال خب ما هم داشته باشیم نی؟ یه حالا 420 دیر شده دیگه 420 دیر شده. خب میده میریم دیگه قسمت که میبینی سایپو کلش اینا با شیرنی تجلیل میکنن هر چیز از اینا به حساب شیرنی است شیرین اصلا تلخ نمیخورن به حساب شیرینی کار میگیرن گپ بر میگرده به امنیت امنیت ما تضمین همه چیز است امنیت ما افغانستان تضمین همه چیز است یعنی از ما که در شادترین مردم نیست در دنیا ما شادترین مردم هستیم مگرم که اگر آرام باشیم وطن ما آرام باشه و لذت بخش باشه که مردم از لذت ببره بیا جای بسیار خوبی داریم که دیدنی که مردم بیا مثل سابق که می آمدن از وطن ما دیدن میکردن که مثل جشن میشد یا ظاهر که چراغا ویزان میشد شب تا صبح مردم در جشن در چمن چکر میزد و وقتا یادت میاد استاد سخی؟ ما خودم دوران داوود بچه بودم به حساب جوان بودم خب جشن میشد به حساب چراغان میشد جاده و کل جای میرفتن چمن حضوری خانه ظاهرشاه یا خانه داوودشاه اینا کلشان میرفتن بخش تماشا میکردن تجلیل میکردن آزادی میگرفتن بسیار به یک رقم خوبش حال دیگه فعلا ما نی آزادی داریم نه جشن داریم نه کدام چیز دیگه بیا خیر خدا مهربان است نه تو چرا خدا خلاص میکنی به خاطر دی ما تو خود دارم استاد سخی که این موضوع را ما سر کنم تو آخرش میکنی اینی گفت به خاطر که تو آدم قدیم هستی آدم قدیم درست است آدم قدیم یعنی چیزی نه که تو میبینی این در سابقات تو دیدی دوران سابق دوران داوود دوران ظاهر تا دوران چیزا متا دوران افضلای امین به می شکل افغانستان آزادی بود جشن میگرفت جشن خوب اساس به حساب شب تا صبح مردم در جاده چکر میزد جشن میگرفت و به حساب چراغان میشد میرفت در خانه ظاهرشاه آثار قدیمی سابق سیل میکردن که به چه شکل بودن همین مردم همون شکل فعلا در ازبکستان است یعنی هم افغانی خودی ما شماست نه؟ افغانی خودی ما نه افغانی هم اینجا میگردن به می شکل جشن یک دانه از خود از پیش ما خطا داد خیر باز انشالله گیرم هم میایه خب دوستا عزیز این بخش برنامه را دیدین در تاشکند که ما و استاد سخی و حسینی صاحب آقای حسینی به خاطر دی که ما همراهی کرد که یگان معلومات درباره مردم دیجا که چی رقم مردم هستن چون اینجا زندگی میکنن دو نفر دیگه معلومات گرفتم که صبا خدای ناخواسته سردار از پیش ما کس نزنه
و ما درده شده نباشد که باز او وقت نمیشه که ما بیادر اینجا کسی را نمیشناسه و به غیر از این دوستایی که اینجا هستن بین تابعی هست که تمام کاری کردن. چی شدی؟ بریم طرف سنگر. دوستا دیدی این دو نفر رو میگیریم. چی شد یکی دیگه از پیش ما گم است خب؟ آمدی دیگه سیگریت میزنم. بیا خیره بیتری اردیشان خلاص شد دیگه خب در چه کردن ایدی بیتری اردی دنیا خلاص شد دیگه که زدنشان هم اینم قبول صحبت کردنشان هم اینم قبول و ما گشتنشان هم تا هم قبول. خب دوستان عزیز تا اید هم ما را همراهی کردین، خانه تان آباد، بچه تان کلام، بیشار و بازار شما هم دیدین، شما هم نظر بدین که آیا نظری صاحب زدن میخوره و یا دیگه سر من سلامت میبره. دیگه ما میریم طرف اتاق که خیلی مانده شدیم، دلا شدیم، خیلی گشتیم پیاده دیگه نا وقت هم گرچی رسیدیم در ای پارک تا که باز در خدمت شما میاییم در روز روشن. الله یار و مددگارتان هر جایی که باشین خوش خندان باشین. خدا نگهدار.